دوستای عزیزم سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم که مثل همیشه حالتون عالی باشه. به یکی دیگه از مناطق معروف تهران اومدیم و تو این شب تابستونی قرار چند دقیقه‌ای رو اینجا قدم بزنیم. اینجا میدون هفت تیر تهرانه و ما الان توی منطقه 7 هستیم. میدون هفت تیر یکی از میادین مهم تهران به شمار میره و در مرکز تهران واقع شده. این میدون به خیابون‌های مفتح، بهار، کریمخان زند و بزرگراه مدرس منتهی میشه و دسترسی خوبی به مناطق دیگه تهران داره. جالبه بدونید که در دوره حکومت پهلوی اینجا به میدون 25 شهریور سال روز آغاز پادشاهی محمد رضا شاه پهلوی نامگذاری شده بود و بعد از انقلاب تغییر نام پیدا کرد. همونطور که میبینید توی پیاده رو دستفروشای زیادی هستن و جمعیت زیادی هم برای خرید اومدن. توی این منطقه بیشتر انواع پوشاک زنونه عرضه میشه، به همین دلیل بیشتر جمعیت اینجا خانوما هستن. بهترین راه رسیدن به اینجا استفاده از مترو، اتوبوس و تاکسیه و ایستگاه مترو هفت تیر دقیقاً کنار میدون قرار داره. دوستای عزیزم، اگه از این سبک ویدیو خوشتون میاد لطفاً چنل رو سابسکرایب کنید تا روزای بعد هم با هم سفر کنیم و قدم بزنیم. در آخر اگر این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً با لایک ویدیو از من حمایت کنید و اون رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. از همتون ممنونم و بریم سراغ ادامه ویدیو.
قلب تو قلب پرنده دوستم پوست شیر زندون تن و رها کن ای پرنده پر بگیر دشت سر به دامن اونور روزای تاری پشت این شبای روشن برای باور بودن جایی باید باشه شاید برای دوستای عزیزم خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. اگه سوالی در مورد ویدیو داشتید حتما تو قسمت کامنت ها بپرسید و مثل همیشه با لایک ویدیو از من حمایت کنید. امیدوارم از زندگیتون لذت ببرید و تا ویدیوی بعد مراقب خودتون باشید.